ولاگ ما امروز باران شده رئیس ما که میفهمودیم صدقی کردن بیا بریم. سلام دوستای عزیز و خوش آمدین به یوتیوب چینل ما. امید که همگان خوش و آرام باشید. قسمت که میبینین روز بارانی بود، باران بسیار تیز بود. باز مرا و مرسا گفتن که ما را پایین تاکو که در پایین بلاک ما که در باران ساتری کنن. باز ما هم تایشان کردم، همینجا ساتری داشتن. بعد از او خانه آمدیم و مادر ما بریانی پخته کرده بود و او را هم دور از دلتا نوش جان کردیم. باران ساتری کرده آمدیم، ساجان خاششتیم، کالا خوب پوشیدیم، معلم میریم طرف گرگاو. متوجه میکنم به اوان. و بعد از او تاکسی آمد و ششتیم و حرکت کردیم سون گرگاو. گرگاو یک جایی است بیرون دلی است و اوجا ما رفتیم به خاطر که یکی از دوستای ما آمده بودن از تاجیکستان هستن. اونا آمده بودن از تاجیکستان، باز ما رفتیم به دیدنشان. و قسمی که در ویدیو دیدین بارانی، آب و هوای بارانی در هندوستان بسیار زیاد شده و سرسبزی درختا هم زیاد شده. دمی وقت همیشه در هندوستان امی جایایشان همیشه سرسبز می باشه. و ای هم موتر دلخواه مروه جان است، مرسدس، و ای را بسیار خوش داره مروه جان. و قسمی که میبینین چارایی های هندوستان مرا بسیار خوشم میاد، بخاطر که بسیار همیشه مقبول و پاک می باشه. و این قسمت رای که هستک جایی هستک که سفارت ها امبسی ها هستن و از این قسمت که دور میخونیم اونجا سفارت امریکا هم بود. و بعد از او این سرک را که میبینین این دمی بین دلی و گرگاو است که بسیار یک سرک کلان است و امی سرک یعنی میرسیم. بعد از او جای گرگاو که است دوجه میریم او از دلی مبریم. و بعد از او رسیدیم در هتل، در گرگاو رسیدیم. دمی هتل که اونا بودن رفتیم. باز بعد از او مادر جانم که برشان بریانی برده بود و اونا نان و شیرینی باب تاجیکی را آورده بودن، همونجا خوردیم، یک چند دقیقه صحبت کردیم و پس طرف خانه آمدیم.
و بعد از او خانه رسیدیم و اپا جان بسیار شیرینی باب و چیزای غذای تاجیکی بر ما داده بود. شیرینی باب تاجیکی ساسج داده بود و دقاتش یک شیرینی باب بود که من نفهمیدم نام او چی است. اگه شما میفهمین در کامنت سکشن بگوین. به امروز همه اگه ویدیو خوشتان آمده ویدیو را لایک کنین، چنل را سابسکرایب کنین. خدا حافظتان.